گفتی از قدیم گفتن دختری که به کوچه می رود خاک کوچه دامانش را می گیرد و او هرگز نمی تواند زیر سقف آرام بگیرد. گفتی اگر به چشمهای مردی خیره شوی من آن مرد را در چشمهایت خواهم دید. گفتی دخترها پنبه‌اند و پسرها آتش. مرا تحقیر و خوار و کوچک کردی تا جایی که از خاک ترسیدم، از نگاه ترسیدم، از آتش ترسیدم، از مردها ترسیدم، از خندیدن، شادی و از آرزوهایم ترسیدم. باورم شده بود که چشمهایم از مردها عکس میگیرند. باورم شده بود که خاک کوچه دامانم را میگیرد. باورم شده بود که پنبه‌ام نازک و ظریف و سوختنی. باورم شده بود که زنها ضعیفند و مردها قوی. باور کرده بودم بی مرد هیچم. هرگز به من یاد ندادی زن بودن چقدر باشکوه و زیباست. هرگز نگفتی خودت را در آینه نگاه کن و زیبایی هایت را شاکر باش. هرگز نگفتی ما زنها بچه میزاییم و ما صاحب بچه هایمان هستیم. هرگز نگفتی بدن توست و هیچ کس بی رضایتت حق دست زدن به تو را ندارد. هرگز نگفتی حرف زور و دست درازی را تحمل نکن. نگفتی تو هم یک انسانی که حق داری شاد باشی، آواز بخوانی، برقصی، شعر بنویسی. همه چیز را ننگ و ممنوع کردی و هرگز از خودت نپرسیدی چرا؟ مرا تو تحقیر و خوار کردی مادر. تو دلواپسی‌های مادرانه‌ات را با باورهای غلط سنگ کردی و بر سرم کوبیدی. تو مرا بیچاره کردی مادر. من عشق می‌خواستم و تو ترس و تنفر و سرکوب را در من کاشتی. کاش کسی بود به یادت می آورد که خودت هم روزی دختر جوانی بودی که هیجان عشق پسری گونه هایت را گلگون می کرد. شاید آن روزها برایم شعرهای زیبا می خواندی و مرا در خوابها و آرزوهایم پا به پا بودی. آه مادر، تو با خودت و با من چه کرده ای؟